دوشنبه عصر بود. 31 شهریور ماه. It was Monday afternoon, September 22nd, 1980. 12 Iraqi armored divisions set foot in the country, Khuzestan province, Iran, from the west. Iraqi warplanes struck 19 Iranian airports and... No, I think it won't come out well if I keep reading like this. Speaking about the imposed war has always been like this, like a statistical report or scientific article. Khorramshahr is more human. This city is like a child. It has soul. It is and has always been alive. Allow me to read this text in a more intimate manner. اجازه بدین این متن رو خودمونی تر بخونم. سلام عزیزم. چطوری؟ خوبی؟ خسته نباشی. ننم هر وقت خونه خالی بود باش میومدیم به خونه خالی سلام میکرد. بهش میگفتم کسی نیست. نه گو هست تو نمیبینی. حالا هر وقت میام اینجا یه هر جا مثل اینجا میرسی میگیم سلام. بعضی میگن کسی نیست، میگم هست. شما نمیبینی. همه اونا هستن. جالب بودی؟ دوست ندارم من خودم بگم. ما چون وقتی حمله کردیم اومدیم تا لبه آب. عراقی تو حصر آبادان تا لبه آب روندن، همه اومدن این دست. از آبادان ریختن بیرون. تازه از آبادان ریختنشون بیرون. یه سال بعد خرمشهر آزاد شد. یه مقطع خوبی بود عملیات آبادان. بریم. بینندگان عزیز، من از خونین شهر با شما صحبت می‌کنم. شما شاهد تیراندازی‌های دشمن مزدور و متجاوز به ایران هستید. خبر دادن عراقی‌ها کم کم دارن نفوذ می‌کنن. البته اونجا که بودیم بهمون گفتن که خرمشهر شلوغ شده و عراقی‌ها دارن از مرز می‌گذرن، ولی خب باور نمی‌کردیم. It's been a few years now that we've been researching and developing a film about Khorramshahr. In this film, the narrators were selected from among the people who stood by Khorramshahr from the time of occupation until its liberation. Each time we listened to the voice of the narrator, we felt certain that it was a woman, a wife, a mother. و مادر باشه. آقا رحیم رخصتی همینه. سلام حالشون. رحیم رخصتی نه؟ جان خیابان رحیم رخصتی. آره عاشقم شو. دست دارم. به اینجا میگفتن نفار غربی که از خرمشهر به آبادان راه داره. موقعی که تو خرمشهر اوج درگیری‌ها بود اون موقع، تو 45 روزه، بخش از اون 45 روز، یه بار دیگه بریم. قبل از که خرمشهر سقوط کنه، نیروهای دشمن پل میندازن روی آب، میرن سمت آبادان. با این کارشون میتونستن چیکار کنن؟ هم آبادان رو تو محاصره خودشون در بیارن، همین که مجبور کنن بخشی از نیروهایی که از اون آبادان و جاهای دیگه اومده بودن خود به خود به خاطر حفظ شهر آبادان از تو خرمشهر بکشن به اون سمت. مدتی قبل از جنگ، قبل از شروع رسمی جنگ، از اول سال هواپیمای شناسایی می اومدن. یه تحرکاتی مثلا توی مرزا بود، میگفتن عراقی‌ها دارن تجهیز میکنن، مهمات میارن. انفجارا رو ما از دور میشنیدیم ولی نزدیک نبود، همون لب مرز بود. اینا که میگن 45 روز مقاومت، از اول شهریور چیز میکنه. به نظر من هر موقع که گفتم از 21 خرداد سال 59 شروع جنگ بوده که با به شهادت رسیدن موسی بختور و عباس فرهان اسدی بود. یکی هم از بچهای مرزبانی شهید شدن که همون روز شهادتشون ما رفتیم بچه‌ها رو بردن سردخونه، رفتیم سردخونه. خبر شهادت بچه‌ها رو دادن، بازم بی توجه بودن به این مسئله. انگار نمیشه با یه سری عدد و رقم. It seems impractical to simply narrate in terms of numbers, the depth of the tragedy and the martyrs and the prisoners and the disabled veterans in our history. We should start from another place, somewhere different. Just like children, we get curious and keep asking where it took place and when Karun was saturated in blood. از کجا بود؟ کی بود که سینه کارون سرخ شد؟
در سال 58 بود که شهید جهان‌آرا با دید وسیعی که داشتن تصمیم گرفتن که خواهرها در کنار برادرها تعلیمات نظامی و عقیدتی ببینن. وقتی که آموزش دیدیم تمام شد، یه 3-4 نفر رو انتخاب کردن که بقیه خواهرای شهرستان رو آموزش بدن. که رفتیم توی پادگان 5 کیلومتری خرمشهر. اون موقع من سال 3 دبیرستان بودم. این پادگان این نکته خیلی مهمه که توش هست، از اولین جاهایی بوده که مورد حمله دشمن قرار میگیره و براشون خیلی مهم بوده که بتونن این پادگان رو بگیرن. قبل از اینکه آموزش نظامی اینجوری ببینیم، توسط برادرای خودمون توی منزل ما آموزش دیده بودیم، چون قبل از اینکه بحث شروع جنگ تحمیلی باشه جریان خلق عرب عجم بود. اسلحه یاد بچه‌ها میدادیم، با اینکه درست هم خودم بلد نبودم ولی 3 ساله موسوی یادم داد. ما با یوزی آشنایی داشتیم، با کلاش آشنایی داشتیم، با ژس آشنایی داشتیم. 2 هفته تقریبا قبل از که جنگ علنی بشه، من عروسی یکی از دبیران بودم. مادر عروس یه دفعه اومد گفت که لب مرز اتفاقاتی افتاده و جنگ تن به تن شروع شده. دخترم بردن آرایشگاه برگ آورده بودنش، تازه عروسی بود و شلوغ بلوغ بود و اینا همه داشتن میزن ناک توپ خورد. دیگه شب ساعتی که نصف شب دیدیم طرق طرق بلند شد. توپ خورد دیگه، همه به هم زد و هم خورد و جیغ کردن، هر کی از رای فرای کرد و اینا و گفتن جنگ شد. و بابای بچه‌ها گفت که این عرب و عجم جنگ. گفتم نه فکر نکنم عرب و عجم با. عرب و عجم تیراندازی میکنه. این مثل صدای یه چیز مثل بام میندازه. حالا این اتفاقات داشت نزدیک میشد به افتتاح مدرسه. روز اولی که بچه‌ها داشتن میرفتن مدرسه، کارگرا میرفتن سر کار، مغازه هم واسه برن که تو اومد تو خرمشهر رو بالاخره نه یکی و نه دوتا و نه دهتا همجور نه خیر جنگ شروع شده. دیگه جنگ علنی شد، آب و برق کلا خرمشهر قطع شد. اولین توپی که خورد ما سر قبرستون بودم، شلمچه، سر قبر پدر بچه‌ام. Khurramshahr, how many times do I have to be drawn to you? I assume there must be a secret behind this. راز در میونه. شایدم همینه که سفرهای این چند Maybe it's why the several trips I've had over the years to your scorching hot soil have fired me up. When I talk to the people that remain there, when I think of the martyrs, never forgotten the mists of time. How many times do I have to drift into your arms for you to share your secret with me? Apparently, your secret has been divulged to those who've tasted your soil and found it sweet, but not a single one is capable of putting it into words, just like the feelings of a father when he hears his child's first words or watching them take their first steps. کلمه رو به زبون آورده یا اولین قدمشو برداشته. قبلش یه سیل اومده بود تو خرمشهر. سال 57-58 بود، حالا دقیقاً 1-2 ماهی برش نمیدونم، منتها یه سیلی عظیمی توی آبادان خرمشهر اومد. اونهای گلی بودن، کارگلی بودن. اونهاشون کلاً ریخت. یعنی رودخونه ها زدن بالا. آبادان که آب برد، خرمشهر هم همینجوری. این خیابونه که شما ببینید آب گرفت کامل. خیابون 40 متری هست. این انتهاشه. اینا آواره شدن. یه سریشون رو جمع کردیم آوردیم یه ساختمان 6 طبقه‌ای تو خیابون شاپور بود. حالا نمیدونم اسمش چیه. مولوی میگن. و اونچه که دل آدم میسوزونه اینه. اینایی که از سیل آواره شده بودن رفتن تازه جای پیدا کرده بودن، جان پناه پیدا کرده بودن توی مولوی. وقتی جنگ شروع شد اولین گلوله هایی که خورد توی شهر خورد کنار همون ساختمونی که همین آواره های سیل زده رفته بودن اونجا. یعنی دوباره یه آوارگی تازه، اونم به خاطر جنگی که ناخواسته بود. همون روز مولوی رو زد، طالقانی رو زد. از شب تا صبح ما همینطور دور اتاق میگردن و می بچه‌ها رو دیدم خانپاره چنون میاد پایین که فقط همینطور نگرشون داشتم بغل دیوار. فامیلای ما تو خیابون طالقانی بودن، همه اومدن تو خونه ما جمع شدن. یعنی تو خونه ما شاید حدود 50-60 نفر آدم بودن. اومدیم مسجد جامع که اطلاع پیدا کنیم اصلا چی هست، چه کار باید بکنیم، که دیدیم همه مردم
همه مردم اومده بودن خرمشهر. دیگه از همون روز شروع شد. رادیو روشن کردیم، دیدیم بیمارستان به خون احتیاج داره، دیگه دویدیم رفتیم بیمارستان و اینور و اونور. همه در مسجد جامع جمع شده بودن. من مسجد جامع پسرم کوچیک بود 12 سالش بود، منم میرفتم دنبالش. مسجد جامع مثل یک کوه استواری مردم رو در خودش گرفته بود. اینقدر توپ و خمپاره به مسجد میخورد. ولی اون شرایط باشه که ما اونجا به اصطلاح اون حالت برگشت دیگه فکر نکنیم. اون زمان یعنی با دیدن زنهایی که در اونجا حضور داشتن و کاری که انجام میدادن و حتی پیرمردا، من خصوصا خانم‌ها رو میگم چون خانم‌ها تو اون لحظات خیلی نقش اساسی داشتن. خانمی که به تنهایی نظافت کل اطراف مسجد و داخل مسجد جامع رو انجام میداد و این برای من عجیب بود. به اصطلاح هر ثانیه‌اش اون موقع خمسه میگفتم پشت سرم، یعنی 5 تا گوله میخورد به این نقطه. به قدری این حالت مادرانه نسبت به خرمشهر. These women were drenched and still are in such maternal conscientiousness towards Khorramshahr that it reminds one of Hajar and Ismail's account when Allah revealed to Abraham the Prophet that he should take Hajar and her infant Ismail to an inhospitable barren desert and abandon them. In that blistering heat of the desert, Hajar, in her quest for water to quench her baby's thirst, kept running across the desert over and over again. It keeps crossing my mind that Khorramshahr is like Ismail, and its women are like Hajar. My movie crew and I will depict it as Ismail, narrated by Hajar. اسماعیل به روایت هاجر رو به تصویر بکشیم. شب که میشد دیگه آتیششون شدید میشد. خونه‌هاشون هم دیوار نداشتن، فنس میکشیدن و شمشاد و اینا. چسبیده بودیم به این فنس‌ها، هی صدا میزدیم سالی با هر کی اسمش تو ذهنمون من هیچ کس صدامون رو نمیشنید. خیابون باریک بود دیگه، خمپاره برد داره دیگه، ترکشش چه میدونم تا 100 متر 120 متر برد داره. خلاصه هیچی تا یه خورده آتیش کم شد. فردا اومدیم همون جایی که ایستاده بودیم نگاه کردیم، جفت پاهامون ترکش‌ها اینقدر بود. ترکش‌ها چقدر بزرگ بود، اگه میخور نصفمون میکرد، ولی نخورد دیگه. ما که نمیگفتیم خطر، میگفتیم شانس نیاوردیم شهید نشدیم. دوست داشتیم شهید، افسوس می‌خورد. دیدم عراقی‌ها اومدن تا 40 متری اینجا یه فلکه‌ای هست، فلکه زندان، تا اینجا اومده بودن. تقریبا روزای 7م 8م بود دیگه، گفتن خانواده‌ها باید برن از شهر بیرون. اینجا بیابونای خرمشهره. وقتی جنگ شروع شده بود خیلی از مردم مجبور بودن پیاده راه بیفتن برن تا سمت آبادان. اومدیم آبادان، هیچ جا هم نه جایی داشتیم نه جایی رو بلد بودیم. این هواپیما اینقدر بالا سر ما بمبارون کرد که راننده گم کرد راه‌ها رو تو آبادان. نه آب بود، نه برق بود، نه بنزین بود. خیلی ها ماشیناشون بدون بنزین بود، همونجا تو شهر گذاشتن و رفتن. گو هیچ که تو خرمشهر زن نیست فردا. گفتم خب باشه من چه عیب داره، باشه اونجا باشه. بچه‌هایی که تو مسجد جامع بودن گفتن این بچه‌ها دارن از بین میرن. گفتم چیکار بکنم؟ این پسر بزرگم قبول نمیکنه که ما شهرمون رو ول کنیم بریم. بچه‌م هر چی میگفتم که پاملا اومدن وانت آوردن بچه‌ام ببریم، ما ببرم، بچه‌م گفتن ما شهر رو ول نمی‌کنیم دخترم. پسرم از تو ماشین پرید پایین، گفت که من شهرم از دست نمیدم. گفت نه تو حالا رحم به خودت نمی‌کنی، یه صدا بچه بکن. کدوم خب وسیله نیست که بریم. شوهر خواهرم یه پیکان داشت، نمیدونم 15 16 نفر رو سوارش کرد برد تا اهواز. مردم همینجوری تو مسیر خرمشهر تا ماشهر پیاده تو اون گرما بدون هیچ، حتی بعضیا پا برهنه. همه پا برهنه بودیم خدا وکیلی. این دخترم 6 سالش بود. این هم که خمپاره که خورد این از دست من پرت شد، اون جسارت میشه کف آورد بالا. در حالی که هواپیماها هم بالا سرشون بمبارون میکردن. این بالا جاده خاکی هست که مردم وقتی جنگ شروع شد مجبور شدن خیلی هاشون پای برهنه، زن و بچه و پیر و جوان، همه اونا که قدرت توانایی مقابله با دشمنان نداشتن مجبور شدن خودشونو برسونن به جاده آبادان ماهشهر. تو این مسیر خرمشهر تا ماهشهر رو شاید یک هفته بیشتر اینا تو راه بودن، پیاده میرفتن چون هیچ وسیله‌ای نبود. آبادان اهواز اول گرفته بود، براشون سخت بود، بعد از آبادان ماهشهر میرفتن، خیلی‌ها به زور تونستن برن، خیلی تلفات دادن به خاطر بی‌آبی. جاده آبادان خرمشهر هم سقوط کرد. غروبم بود با یه مینیبوس قرمز، قشنگ یادمه شهر رو ترک کردیم که تمام جا به جای خرمشهر
تو آتش میسوخت. اون چی که من یادمه دقیقاً بچهای پالایشگاه آبادان تمام ماشینایی که توانایی این داشتن که بتونن مردم از شهر ببرن، تریلیا بودن، ماشینای اتوبوسایی که داشتن، همه رو بسیج کرده بودن، تون فقط زن بچه‌ها رو از شهر بیرون می‌بردن. دو نصف شب رفته بودیم تو 40 متری، 7 صبح یه کامیون بزرگ که این مرد اینجور که دید زن و مردا رو جمع کرد، زنا بچه‌ها رو می‌برد. خیلی از ترسشون سوار تریلی می‌شدن و همینطوری تریلی بدون که حفاظم داشته باشه بنده خداها سوار می‌شدن و از شهر خارج می‌شدن. تا خرم‌آباد رفتیم، ایستاده خدا وکیلی با 6 تا دختر. یه ماشین اومد دقیقاً قرازه بود، هر وقت بچه‌ها تخت می‌نشستن اینجا پاشون چنگول می‌گیره نصف گوشت بدنش. تا رسیدیم شیراز، این بدبختا بدنش شده بود مثل زغالسی از بس که اینجاشون چنگول تیکه کرده بود تخت ماشین. اینجا که شما الان نگاه می‌کنید یه روزی ولوله‌ای بوده، تانکای دشمن همینجا بودن. الان سبز خوبه خدا رو شکر. مثل اینکه هر کسی یه حرفی داره، مثل همین تیم چند نفره خودمون که برای ساختن همین فیلم 2 مرتبه. It seems that everyone had something to say, including the members of our film crew who, in order to make this documentary, headed south towards Khuzestan and Khorramshahr. Dirt, blood, memories and dangers. That was Khorramshahr from occupation to liberation. The entire story comes down to these 2 words, occupation and liberation. What is the gap between these 2 words? My dearest Khorramshahr, do you remember the first time we met? While bidding farewell, when everyone else was asleep on the bus, your mysterious mood gave me a heavy feeling in my chest. I strained my eyes gazing onto the road. How enigmatic your loneliness was, and still is. I saw all the roads, deserts, lights, tunnels and light poles, but there was still one thing more which had been occupying my mind, one idea. You become Ismail and the women become Hajar. The Hajars would run across the expanse of the desert to keep their Ismail alive, but in this case there was no desert. I may begin by describing your stature. This may be a good start for retelling your memories. Maybe Morteza Avini had been committed to you for the same reason, your mysterious mood, Ismail. همین حال غریبت مرتضی آوینی رو پابندت کرده بود، اسماعیل. با وجود اینکه مرتضی هاجرهای تو رو پیدا کرده بود، Although Morteza had found your Hajars, he wasn't satisfied still. He would quibble over the recorded voice. He would insist that the voice of Salehi's son, Majid, should be recorded again of him reading out a poem. شروع میکنه به خوندن شعر. من به قول لبت دوست گرفتار شدم. To the beauty spot on thy face I was flattered, O friend. Thy languid eye I beheld wherein I met my end. Freed from self, impasse in passion for thee, I am the truth, cried I, and the gallows Mansur, like I, aspired to buy. Such a flame dashed upon my soul, the beloved's care. اینجا که ملاحظه میکنید معلوم نیست منطقه مینگذاری شده هست یا نه، خدا میدونه. احتمالاً مثل آوینی میریم رومین، هیچ علامت و هیچ نشانه ای هم نیست. حتم دارم رازتو نجوا. I'm quite sure that you must have whispered your secret to Morteza on his last trip, on his last one-way trip to Khorramshahr. What's the story of the last trip? جریان این سفر آخر چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. چی؟ آقای آوینی سال 71 این فیلمو ضبط کردن، ولی بعدش قرار شد که 1 سال بعد برگردن، منتها سال 72 شهید شدن و خب فیلم هیچ وقت تمام نشد. که خواهرها میگه که از این واحده رو اومدن و حالا قتولم نشون دادید.
حالا بعد از این همه سال Now, after all these years, the recorded faces in Avini's documentary appear in front of the camera. دوربین قرار گرفت. خیلی کار سختی بود راضی کردنشون. They took a lot of persuading to cooperate. They said they'd already been interviewed by Avini and have nothing new to say. When I disclosed to them that I'd found the movie, they were committed to sit in front of our camera. جمع جورم بشینن و حرف بزنن. عجیب چهره شهید آوینی منو مجذوب کرد. یعنی دیدم تمام چهره شهید جانارا، شخصیت شهید جانارا تداعی شد تو ذهنم. به زور بیچاره ما رو راضی کرد. تکه 5 وقتی خرمشهر سقوط کرد و همه مجبور شدن برن عقب نشینی کنن، رفتن اون سمت که به آبادان وصل میشه. فقط یه جا مشخص بکنی که من فوکوس بکشم. شما من تا اینجا بیام خوبه؟ تو مدتی که این ور تحت اشغال بود، هر کس اون ور بود با حسرت به این ور نگاه میکرد. همه پیش خودشون یا با همدیگه میگفتن که میشه یه بار دیگه بریم اودست؟ یعنی میشه؟ شد. شبایی که سالینا میرفتن اودست و میومدن شناسایی. آره ما می‌نشستیم تو بالکن خونه نگاهشون میکردیم به این حالت که دیگه نمیبینیمشون. یادم یه شب اومد سالی بهم گفت میخوام برم شناسایی. گفتم خب برو. گفتش که شاید دیگه بر نگردم و اومد خداحافظی. بعد خب براش یه چیز بزن. من میخواستم بگم گفتم شاید نشه وسطش حرف بزنم. میشه. خب اینا رو بگین الان. خب مال آبادان اینا. اشکال نداره. مال خرمشهر نیست. بیا ولش کن. اصلا ببین گذشته این شهر، این دو تا شهر با هم عجینه. مثل آب قاطی هن. تو نمیتونی بگی مرزش کجاست. هر کی رو از تهران میگفت میخوام بیام بنده خدا می آوردن. اینطوری نبود. خیلی مثل یکی ما داشتیم یک آدم جاهلی بود. میگفتن که جلوی تاکسی ها رو میگرفته، باج میگرفته، ولی وقت با این شرایط این بنده خدا آمده بود جبهه. زمانی که ما کوی آریا بودیم برادر برای شناسایی میرفتن. 3 سال موسوی بود، تقی عزیزیان بود، حالا خیلیشون شهید شدن. شهید زرقامیه که بهش گروه آدم خورا میگفتن، بچه های فدایین اسلام. الان مفقود الاثره. بچه ها خب گروه میشدن دیگه. مثلا گروه 106 سید رسول اینا بودن. خیلی گروه شلوغی هم بودن. مثلا یه دفعه همه تصمیم گرفتن سرشون رو تاس کنن. یه شبایی که عراقی‌ها می‌زدنشون گوله می‌زدن تو آب به سمتشون. معمولا مجبور شدن چیز کنن. پس این گروه گرگ‌ها بودن؟ آره. آها. آره. آدمخوارا داشتن. اتاقشون هم کنار اتاق فرماندهی بود، اتاق سید رسول اینا. یه دفعه بچه‌ها میگفتن صدای آواز از تو اتاق اینا میومد. صدای مطرب میومد. دیگه غذای میگرفتن شروع می‌کردن چرت و پرت خوندن، شوخی می‌کردن با هم دیگه. بعد گروه حمود ربی اینا مثلا یه بچه‌هایی بودن اهل تزکیه، نماز شب، عرضم به حضورتون کتاب بخونن، تحلیل، تفسیر. من از درمان و درد و وصل و هجران. الان سال 94 ما یه رو دوبه‌ای هستیم که قبلا زیر آب بوده، کشیدنش بالا. پشت سر من کوی آریاست که بعد به آبادان وصل میشه. این رودخونه‌ای که میره یه سمتش میره سمت اهواز و اینا و اون سمتش هم میره بهمنشیر. یه گروهی بودن بهشون میگفتن گروه گرگا خرمشهریا. خب شناسایی که میدونید یعنی راهی که شاید 95% برگشت نداره. میرفتن شبایی که مهتاب نبود. بعد وقتی میخواستم برن ما خیلی نگران بودیم و مرتب دعا میکردیم پشت سرشون تا اینا برن. خب من روی بالکن خونه نشسته بودم، داشتم نگاش میکردم که دارن میرن. جهانارا خدا بیامرز همون موقع اومد، یه بار ایستاده بود پایین گریه میکرد، میگفت تو رو خدا منم با خودتون ببرین. اینا بهش میگفتن نه حالا تو فعلا اینجا بهت احتیاج داری، نمیتونی ببریم. بعد به سالی گفت اقلا یه چیزی بگو، یه وصیتی بکن داری میری. سالی میگفت وصیت من اون بالا نشسته، وصیتی نداریم.
دیگه هیچی، همینجوری خنده کنان رفتن. اینا کارشون اطلاعات عملیات بود، شناسایی بود. میومدن این دست نقطه‌های کور رو خوب میشناختن، ولی همیشه هم اینجوری نبود که به سلامت میرفتن به سلامت هم برمیگشتن. معمولا با قایق میومدن، یه نفر میومدی بر تناب میانداخت، از کوه آریا کلک آماده میکردن و با کلک میرفتن اودست. حالا توی فاصله اگه عراقی‌ها میدیدن میزدن، اگه هم نمیدیدن میرفتن اونور، باز چند روز میموندن تو خرمشهری که دست عراقی‌ها بود، تو دل عراقی‌ها. بعد اونجا میرفتن شناسایی، یا بر میگشتن یا بر نمیگشتن. سالی رو نشونده بودن روی تیوب که بره او دست بند بهش میدادن که ببینن مثلا دیده میشه یا نه برای امتحان. آروم آروم بخاطر که سر صدا نشه یکی یکی با قایق خودشون میرسونن این دست. عراقی هم دیده بودنش، این ور و اون ورش همینجوری تیر بارونش میکردن ولی هیچ تیری بهش نخورد. قشنگ تا او دستم رفته بود ولی دیده بودن که دیده میشن، چون اگه همه با هم میخواستن برن باید با کلک یا با این جیمینیا میرفتن. دیگه برگشتن. اون شب ما خیلی خوشحال شدیم، یهو دیدیم نصف شب، چون هر وقت میرفتن 3-4 روز 1 هفته میموندن. اگر همشون سالم برمیگشتن، یه شعری بود که حالا هرچی گشتن دنبالش یه بخشش پیدا شد، این شعر زمزمه میکردن. وقتی یکیشون جا میمون یا بیشتر یا کمتر، دیگه کسی چیزی نمیخون، میرفت تو تنهایی خودش. بعد بچه‌ها از من پرسیدن، گفتن چه حسی داری؟ مثلا الان سالی رفته تازه ازدواج کردین، شاید گفتم اگه سالی اینجوری نبود من نمیخواستمش. اونا که اوور بودن مثل بچهای آبادان، مثل خرمشهر که اونجا بودن، خیلیشون خوب ازدواج کرده بودن، زن بچه‌شون هم اونجا بودن کنارشون. خیلیاشون مدام در حال خداحافظی با زن بچه‌شون بودن. شاید برای اونا که میومدن اینور سخت نبود، ولی برای کسی که اوور میمون سخت‌تر بود، یعنی برای زناشون، مادراشون. در اصل این بچه‌ها او کاری میکردن که دوست داشتن، ولی اونا کاری میکردن که دوست نداشتن ولی باید میکردن، یعنی صبر کردن. فکر نکنم سهم اووریا با اونا که میدن ایور کمتر باشه، اگه بیشتر نباشه. اینی که الان بهتون میگم میخوام باورتون بشه که واقعا اونجا زندگی جز خدا هیچ مقصد دیگه ای نداشت. یه گروه دیگه بود که بهش میگفتن گروه آدمخوار، درسته؟ اینا خیلی با کلاس بودن. اینا کارشون با خشونت بیشتر همراه بود. می اومدن این دست یه دفعه یه سنگر خالی میکردن، هر چی توش بود، هر چی کمپوت و منپوت و شربت و اینا بود، برمی‌داشت میوردن اونجا تو خونه که میل میکردن، نوش جونشون. البته اینا همه بچهای خرمشهر نبودن، دست دوم از خیلی از شهرهای دیگه مونده بودن، ولی اینجا هم دیگه رو پیدا کرده بودن و یه گروه توپل و ناز شده بودن که کارشون با خشونت رفتار کردن با دشمن بود. باید کار میکردن که دشمن میترسید، حتی از جایی که گرفته بود. همین که موقع بازگشتنشون میشد، از سر کوچه سرودی رو با هم میخوندن که برای ما همه آشنا بود. دیگه میفهمیدیم بچه‌ها سعی سالم برگشتن. گردانه گرگ های همچه چیزی میخوندن. آره. ای وای بنویسید سنگ مزارم، شهید عشقم مکن آزارم، هامان هی هامان، هامان هی هامان، چرخ چوبیلا. حالا بعد یادم میاد براتون کامل میخونم. همین هست که میگه چرخ چوبیلم سرورم شروان، عزیزم سرورم شروان. این به همین چیز سبک منتها این گردان گرگ ها میخوندن. تو خرم شهر خونین کربلای عشق و ایمانی، تو خرم شهر خونین کربلای عشق و ایمانی، به رزمت آفرین به پیکار درود، به رزمت آفرین به پیکار درود. تو مهد آن عزیزانی که نارنجک به خود بستن، به زیر تان که رفته تار بوده خس به گسستن، به رزمت آفرین به پیکار درود، به رزمت آفرین به پیکار درود. موقعی که ما جهاد سازندگی در ماهشهر بودیم، همین مهمات داشتیم، من برای کاری پیش شهید جهان‌آرا اومدم. چه روزایی بودش؟ دقیقاً روزاش یادم نیست. بله بعد از سقوط خرمشهر بود که صدای جیغ شنیدم. یعنی با صدای جیغ 3 ساله من از اتاق پریدم بیرون دیدم که
ایشون داره سرش میزنه تو دیوار، لباساش هم تمام خونیه. بهش گفتیم چی شده؟ زد زیر گریه و گفت که رضا شهید شده. اینا رفته بودن برای شناسایی و وقتی که برمیگردن که مورد اصابت تیر واقع میشه شهید رضا دشتی و تو بغل خود 3 سال موسوی بود که وقتی میان بیمارستان طالقانی آبادان به شهادت میرسه. شوهر خواهرم اومد بهم گفت سالی توپ خورده تو سرش شهید شده. من دویدم رفتم اونجا دیدم سالی نیست. سراغشو گرفتم گفتن سرشو باندپیچی کردن رفته. از مطب همینجوری دویدم اومدم بیرون دیدم شکرالله افشار که اون موقع بهش میگفتیم شکو افشار پشت کولش گرفته بود داشت میبردش تو خونشون. رفتم دیدم تو سرش ترکش خوره ولی اصلا حال خودشو نداره. ترکش هم اون به صورت عمیق نبود ولی از نظر روحی داغون بود. دیگه من دویدم رفتم سمتشون. رفتیم تو حیاتشون. یه حیات بزرگی از این قدیمیان داشتن، یه حوضم وسطش بود. نشستم پیش سالی گفتم چی شده؟ دیدم اصلا حال خودشو نداره، تو حال خودش نیست. گفت پرویز عرب رفت. توی گمرک داشتن در حال درگیری بودن، یه توپ میخوره قشنگ مستقیم به سر پرویز عرب. کنار 3 ساله بوده که گلوله RPG به سرش میخوره. تیکه های مغز پرویز عرب رو لباسای 3 ساله میرسه. سالی RPG زن بود، میرفت مستقیم روبروی تانکا، باید مستقیم میزدن دیگه. با پرویز عرب بودیم یهو توپ شلیک کردن سمتمون. حالا اینا رو که من میگم اینجوری نگفت ها، تو حال خودش نبود. مغزش ترکید بدون سر چند قدم دوید، سرش پرید اصلا چند قدم دوید اون ورتر افتاد. منم پرت شدم چند متر بالا، یهو دیدم دوباره افتادم زمین. من لیاقت نداشتم شهید بشم، گریه میکرد و حرف بزن. بهش گفتم حالا قرار نیستم شهید بشم، بالاخره هنوزم نیاز داریم به بچه ها. خیلی حالت بدی بود. چند روز قبل از این جریان ما آبادان بودیم، خونه یکی از فامیلامون. پرویز زنگ زد به من چون اونجا کسی هم به اون صورت نمیشناخت. گفت میخوام برم به مادرم سر بزنم، پول ندارم، شما پول داری به من بدی؟ منم نمیدارم، اون موقع ارزون بود دیگه، نمیدارم 100 خورده داشتم. گفتم بیا بگیر. بعد از چند روز که این جریان شد به سالی گفتم مگه پرویز نرفت مرخصی، مگه نرفت به مادرش سر بزنه؟ گفت نه، بهش اجازه ندادن، وضعیت ناجور بود، نتونست بره، بهش احتیاج بود. بعد کجا بودم اومدم اینجا؟ هاجر، سنگریزه های صحرا خوب میدونن که تو چطور فاصله ها رو میدویدی. Hajar, only the sand of the desert can appreciate how hastily you were running the distance. Because when I heard your news, I found neither heat nor sore feet in it. The only person who can elucidate the heat is you. Hajar, when Allah commanded Abraham the Prophet to struggle against the demon of self, Jihad el-Nafs, you were the only one who ran the distance between Safa and Marwa. You were the only one who chased a mirage across the desert to save your Ismail. Hajar, they've now paved the way from Safa to Marwa. It was roofed as well, with large air conditioners installed all over the place. Do you remember when I was running, for a moment, I was thinking, why were they talking about the hardship you endured? Can you remember the sizzling sand under your bare feet? A sharp pang struck my spine. Hajar, you were the only one who ran the desert with a raging desire over and over again to quench your Ismail's thirst. You, Hajar, you're the first and maybe the only one who witnessed Zamzam well up out of the heart of the blistering desert soil. اولین و شاید تنها کسی هستی که شاهد جوشیدن زمزم از دل داغ بیابون بودی. مدفن پاک مردان خدا آبادان شهر پر بلا. خوندم میشم تفهم براش وقتی شهید شده بود. خودش قبل این شهید بشه از این آورده بود. آره خیلی ها گفتن که گلزار پر از شهید. اول همه از همون لب مرز شروع کرده بود. خیلی اجساد بچه ها، طفلای معصوم هم توی رو هم انباشته شده بود. گفتن بیل و کلنگ همه زن و مرد بیاد بکنید. وقتی رفتیم کامیون از طالقانی و از صابون و صابونی خالی میکردن. کامیونی رو آوردن که این کامیون حدود 14-15 نفر از خانواده به شهادت رسیدن. اثر آثارشون بدبختا پیدا نکرد.
فقط یکی ازش یه تیکه ازش در آوردن، تیکه از اینجا پاش بود. یکی هم همینجوری دستش از اینجا افتاده بود، دستش دیدم. یکی هم همین اینجا پاش دیدم. اونم فردا صبح بردیم کال به قبرستون خاکش کردن. دیگه نه سر بود و نه دست پا بود، هیچی نه. الان این ما بین این سنگا باور کن همشون قبره، منتها گمنام بودن و مشخص نشده بود که اینا کیا هستن، چون خانوادگی اینا به شهادت رسیده بودن. و تمام اطراف گلزار هم میزد و مجالی برای دفن شهدا داده نمیشد. خیلی از شهدای خرمشهر رو بردن آبادان خاک کردن. اونجا خرمشهر حساب میشه، درسته؟ هر کی اونجا شهید میشه میره آبادان خاکش می‌کنه. خیلی از بچه‌ها بودن. من برای همین میگم اینا گذشته این دو تا شهر یه جوری به هم گره خورده. شما نمیدونید جداش کنید، مثل رودخونه است. میشه رودخونه، شما اگر اینور رودخونه یا آب بزنید، یه کاسه آب بردارید با اون با وسط همش یه چیز توشه. با لودر میکندن، اونطوری نبود که دیگه بخوان با بیل و کلنگ بگیرن قبرها رو آماده کنن. در سردخونه از جسد مردم باز نمیشد، طوری که این در فشار باید میدادی که باز میشد. فقط یه آب از بینشون رد میشه، تا یه آب اون هر دوشون توشون ریخته شده و همه مردم ایران. بنابراین این برای چی میگن خرمشهر نمیدونم 35 میلیون نفر. جسد مادر و فرزندش که حالا بچه‌ش رو اینطوری تو بغل گرفته که یه جورایی بچه‌ش رو خواسته نجات بده، ولی هر دو به شهادت رسیده بودن. یه بچه 6 ماهه چشماش باز بود، چشماش و دل و رودش افتاده بیرون. این خیلی همه رو ناراحت کرد. امکان نداشت اگه همه نباشن اینجا باشه، نمیشه. اسماعیل، هاجر، Ismail, Hajar, my Hajar. It's me, your Ismail. People would conceal the heartache of being left alone. Do you remember Khurramshahr? Jahanara asked us to spread the news far and wide. I'm certain that you're still grieving over the lonely nights the children of Arvan spent. شب‌های تنهایی بچه‌های شتو هنوزم داغ داری. سال‌ها از جنگ گذشته و امروز وقتی می‌خوایم از خرمشهر و نشانهای جنگش حرف بزنیم، متاسفانه خیلی از آثاری که میتونست مثل پرچم نماد مقاومت این شهر باشه الان نیست. فقط میتونیم راجبش حرف بزنیم که بوده. یه تابلو اینجا بود، شهید مرادی یه تابلو درست کرد قبل از که زده بود بیرون خرمشهر و نوشته بود که جمعیت خرمشهر 36 میلیون. بهروز نوشته بود، ورودی شهر زده بود. نیرو کم بود، مثلا یه روز عراق میمد پیشروی میکرد تا میدون راهن. کمکی نداشتیم، هم خودمون بود. شب خسته بودن میمدن تو مسجد میخوابیدن، اونا میمدن جلو. باز ساعت صبح از هم جور باز شروع میشد. دوباره صبح میرفتن میدیدن عراقی‌ها دوباره اومدن جلو. الان از اون تابلو ما هرچی گشتیم چیزی ندیدیم. فقط خاطره اون تابلو مثل بهروز برام باقی مونده. چقدر خوب بود. 36 میلیون نفر. یعنی همه جمعیت اون روز ایران. بچه‌ها تصمیم گرفتن برن خونه‌هاشون، هر کس از خونه خودش یه چیزی بیاره. یه روز صبح من بلند شدم دیدم بتول نیستش، سهام هم نیستش. گفتم نکنه بتول رفته خونه‌شون، بذار منم یه امتحانی کنم برم سمت خرمشهر. من تنهایی یواشکی بدونی که به کسی بگم اومدم خرمشهر. اومدم می‌خواستم آلبوم عکسامو بردارم. دیگه چیز دیگه ارزش نداشت. از پل رد شدیم اومدیم دیدیم اصلا تو شهر حتی صدای یه تیر نمیاد. یه سکوت عجیبی بود. همیشه معمولا سکوت‌ها قبل از انفجار بود. با ترس و لرز وارد خرمشهر شدیم، ولی خب حالا یادش میافتیم بدنمون میلرزه. میگم چجوری واقعا. اومدم سوار لنکروز شدیم، سر پل که رسیدیم شروع کردم زدن. منو لنکروزه تا پله‌های پل رسوند، پیاده شدم. از کوچه پس کوچه ها میدونستم که راه نزدیکتر و میانبر هست، دویدم تا خونه. یعنی سر هر کوچه که ما میرسیدیم خون ریخته شد. بعد اومدیم رفتیم سر کوچه‌مون، دیدیم یه تانک ایستاده، یه سربازی پشت تانک همینجوری یواش سرشو میکنه اینور نگاه میکنه، دوباره میره پشت تانک قایم میشه. گفتم سام نکنه عراقی‌ها اومدن ما خبر نداریم. دیدم نیروهای رزمنده همه پشت دیوار کمین گرفتن، دارن اشاره میکنن برگرد. یکیشون داد زد عراقی‌ها، اونا روبرو عراقی‌ها هستن. من بازم باور نمیکنم. تیراهن یه مقدار بیرون بود، پریدم تیراهن گرفتم، خودم کشوندم رفتم بالای ساختمون، از اونجا پریدم توی حیاط. رفتم دیدم که
قسمت خونه آخر خونه خمپاره خورد. قد در هم بر هم بود که چیزی نمیتونستم بیارم. فقط دست کردم 2 تا ساکم برداشتم که یه دست لباس توش داشتم و یکی هم مدارک تحصیلیم و دفتر و اینجور چیزا توش بود. یه چیزی با خودم ببرم دیدم نمیتونم. یه مقدار استکان توی کارتون بود، اونا رو آوردم و یه چند تا پتو از خونه برداشتم. بعد دیدم طرفم تیراندازی میشه. دیگه سینه خیز رفتم با یه سختی این پله ها رو دوباره برگشتم بالا رو پل. خیلی برام سخت بود. سینه خیز آروم اومدم خودم رو رسوندم به یه مسافتی که دیگه سرازیری پل بود. بچه‌ها بعضی رفته بودن گوشت آورده بودن، مرغ آورده بودن، نمیدونم سیلندر گاز و نمیدونم یه گاز 3 شعله و چرخ خیاطی دستی اینا رو آوردن که امورات خودمون انجام بدیم. مادرم در اومد گفت که چرا پتو نوار آورد، یعنی اینقدر امید داشت برگرده. خرمشهر گفتم ما رفتیم بر اثر موج انفجار تمام در خونه ها باز بود. گفتم خدا خیرت بده، بیا برو ببین خونه درها باز، خواهی بذاری عراقی ها برم ما استفاده کنیم. آلبوم عکسمو برداشتم اومدم همینجوری میگشتم ببینم چیکار کنم چیکار نکنم. دیدم یه وانت رد شد، امیر رفیعی که خدا میدونه حالا شهید شده، مفقود الاثره. تا ما رو دیدن جواد گفت شما کجایی؟ من گفتم دیگه شما کشته شدین. چطور جرأت کردین بیاین؟ اصلا الان دیگه نمیشه توی شهرمون. ما هم خندیدیم گفتیم حالا بی خیال دیگه اتفاقی که نیفتاد. سوار شدیم ما رو آوردن دوباره کوی آریا. مثل مارکوپولو بودم دیگه. یه ساک داشتم، یه دست لباس توش داشتم، یه ساکم بود که مدرک آخر سال 3 دبیرستانم بود که آماده بودم بره مدرسه. بچه‌هایی که بودن سنین بین 14-15 سال تا جهان‌آرا مثلا بزرگمون بود 25 سالش. ما که اون موقع 18 سالم بود فکر کنم. How old is this guy? Must be 14 or something. Was he coming here to fight? زخمی‌ها رو می‌آوردن تو حیدری عباسی، خیلی کمک می‌کردیم. غذا می‌پختیم، خونه خود ما غذا بود. می‌آوردن بره مسجد جامعه، بره بچه‌ها، بره همه. بیمارستانم می‌رفتیم، مثلا تو همین مقرهای خودمون بچه‌ها زخمی می‌شدن میومدن، پانسمان و کمک‌های اولیه‌شون با ما بود دیگه. توی مسجد جامعه هم که کلاً برای کل نیروهای تو شهر غذا درست میکردن. اول از پیاز پوست کندن بود، حبوبات پاک کردن بود. قمقمه‌های بچه‌ها رو وقتی که میومدن غذا میبردن پر میکردیم و مواظبم بودیم که ستون پنجم نفوذ نکنه که خدای نکرده غذا رو مسموم نکنن. طفلک‌ها یه بار یه مقری داشتن تو خیابون مولوی، براشون یه خورش سیب زمینی درست کردیم بدون گوشت که نبود. کیف کرده بودن، انگار داشتن چی می‌خوردن. ما فقط می‌نشستیم خوردنشون رو تماشا می‌کردیم، لذت می‌بردیم. از لحاظ آب و غذا خیلی تو مضیقه بودیم، یعنی کمتر برامون پیش میومد، یعنی مقدار جزئی هم که پیش میومد حالت جیره بندی بود. غذامون همش نون و پنیر هندونه بود. خورد و خوراک ما غذاهای مونده‌ای بود که مثلا توی مغازه ها مونده بود، مغازه داراشون برق نداشتن، مواد غذاییشون رو میبرن میدادن به مسجد و حسینیه ها و اینا که مثلا استفاده بکنن. البته خب موقع جوان بودم، از بالای دیوار خودم رفتم در مسجد رو باز کردم و دیگه همین مسجد شروع کردیم اینجا غذا پختن. برادرها اومدن گفتن که مسجد جامع غذای گرم هست، خانمایی که اونجا هستن غذا پختن، شما برید غذا بیارید. باید زود غذا رو میکشیدیم، زور به بچه‌ها میدادیم که بلافاصله تهیه شام رو بدیم، با بیل غذا میکشیدیم. از جمله اتفاقاتی که توی درگیری روز اول جنگ توی خرمشهر اتفاق افتاد و تو 45 روز مقاومت بود، آلوده شدن رودخانه کارون بود. سیستم آبرسانی شهر دچار اختلال شد و کاملا آبای خونه ها قطع شد، یعنی هیچ آب تصفیه تو خونه های دیگه نبود. مردم می اومدن از آب رودخانه ها استفاده میکردن. که میرفتیم لبشت آب بیاریم، زرها رو شیم کنیم. یه دخترم افتاد تو شط، تو آب، بچه‌م 10 سالش بود. دیگه خدا میدونه من چی کار کردم، اینقدر داد بیدار کردم، بچه‌م آب برد تا وسط شب. یه جوونی خدا برش خوش باد، خودش انداخت پایین و بچه منو نجات داد. با جزر که توی رودخانه به وجود میاد، آب دائم در رفت آمد بود. ولی کارخانه صابونسازی رو که زدن، اون کارخانه هم از بین رفت و موادی که توی کارخانه بود ول شد توی رودخانه. یادم یه تنگ آب آوردن، هر آنچه که می‌خواستی توی آب پیدا می‌شد، اصلا قابل خوردن نبود. یه کارخونه یخ بود، اون دست شهر بود، کوتی شیخ. یخ از اونجا می‌بردن پخش می‌کردن. یخ مینداختیم توش، ولی آب همینجوری روش لجن و چربی فاضلاب بود دیگه، آبای فاضلاب میرفت توش. از همون آبا می‌خوردیم دیگه. یخی که میومد توی خرمشهر
حداقل میتونست آب آلوده رو برای اینا خنک کنه که بتونن آب آلوده رو یه جوری راحت‌تر بخورن، ولی همیشه برای همه یخ نبود. بعد از چند روز تو شهر تیفوس اومد. حتی یه بار همه بچه‌های حیدریه مسموم شدن از همین غذا. خیلی از بچه‌ها، خیلی از آدما فقط از همون آب آلوده می‌خوردن، ولی حاضر بودن آب بخورن، شهر رو از دست ندن. مهم نبود براشون داره چه اتفاقی برای خودشون میفته. مهم بود که برای بچه‌شون اتفاقی نیفته. در یه گزارش می‌کنیم برای سوم خرداد. برای سوم خرداد. آره. مجوزتون رو مجوز که داره. مدرسه مشکل داره. مدرسه رو می‌خوایم بگیریم. اونجا رو برای کنجکاوی خودمون رفتیم که عراق ببینیم. نه اونجا که نریم ممنون، ولی خوب نگهبان تیراندازی نکردن. اینجا نقطه صفر مرزی حساب میشه دیگه، درسته؟ ببین محمد حسین، فاصله لب آب ایران با عراق با طریق 15 است. اینقدر شیب رودخونه، پیچ رودخونه کمه اونجا. این کار من بودم. زحمت این مدارک شناساییتون لطف کنید. بفرمایید عزیز. ولی دوگی این تو سمت بالا نمیاد. اصلا کاری نداره. میگه اون که گفتن نگیرین یه خاکریز بین ما و عراقی‌ها، ولش کن اون اصلا. صحبت نیست. اینجا هم خواستین بگیرین مشکلی نیست، فقط با مجوز. این عزیز من بعد تشریف ببرید. خدمتتون هستیم. آقای دنیا یه فرمانده ارشد از عراق اسیر کردیم، بهش گفتن چرا نمیدی آبادانه بگیری وقتی تو ذوالفقار عقب نشستین؟ گفته بود که من نگاه کردم که وقتی تو خرمشهر با اون همه امکانات کم تونستن اونقدر مقاومت کنن، اگه می اومدیم دوباره تو آبادان اونجا قرار بود چه بلایی سرمون بیاد. خود این باعث شده بود، این ترس باعث شده بود که شماره معکوس برای عراق شروع بشه، یعنی از اونجا به بعد هی شماره معکوس شروع شد به عقب نشینیشون تا روزی که حصر آبادان شکسته شد و بعدش فتح خرمشهر به وجود اومد. با توجه به اطلاعاتی که هست میشه فهمید که چرا اینجا هیچ وقت به دست دشمن نیافته و چرا ریسک نکرد که از این ور بیاد، ولی میتونست اینجا 100 بار بیاد. حالا ما مثلا بعد بگیم ممکن تو حمله بعدی بگن این نامرد اینجا جای خوب حمله کنیم. دو نفر بودیم، من حجت توکلی الان زنده است. منو بردن تو یه جایی فکر کن 400 متر مثلا دست ما دوتا بود. روز که ول بود، ما کار نمیتونست، خسته بودیم. چون شب تا صبح بیدار بودیم. صبح بلند میشدیم گفتیم خب قدم میزنیم فقط. و یکی به این پریدی برمی اومد سر ما بود، هیچ کی نبود. بعد ما اصلا رزم کار نبودیم. بعد ما 20 تا تیر داشتیم هر کدومون. گفتن آقا تا دشمن ندیدین شلیک نکنین. گفتیم خدا چاق. یا هم میگن تا گوش چی زدی؟ گفتم ولی خب فهمایی که اینجاست. خب لاگردار اگه یک فکر چی میفهمه. ولی دشمن خبر نداشت که اینجا اینجوریه. فهم که کلی آدم پشت خوابیده دیگه. با اینکه نیروی گشتیشون هم میومد، ولی هیچ وقت ریسک نکرد از این ور پل بندازه بیاد. کاری که ما تو بلپشهش کردیم. خیلی سخت بود. برای اون میتونست این کارو بکنه. تو امکاناتش داشت. اون تا دیگه نشد، خدا رو شکر. حالا بریم سر مرسه دریابود. بچه‌ها پاشونه که میذارن میبینن که بله اونجا گلوله‌ای افتاده تو مدرسه که گفتن دیگه خرمشهر سقوط کرد. همون شب بود که گفتن که بچه‌ها لط و پارشون کرده بودن توی مدرسه دریابود رسایی. ثبت شد به نام خونین شهر خرمشهر. خود من ناظر چشمای تیکه شده کنار روی دیوار بودم. پوتینای جدا شده، بدنای تیکه تیکه شده، گوشت‌های چسبیده به دیوار. از پوتین‌های تقی فهمیدن که این پای تقی هستش. میشنوید؟ صدای دختر بچه‌ها توی مدرسه‌ن. صدای خوبیه. تو سالهای جنگ همه بچه‌ها آرزو داشتن که یه بار دیگه صدای بچه‌های مدرسه شنیده بشه. اینجا قبلا مدرسه دریابود رسایی بوده. بعد از اصابت توپ به مدرسه دریابود رسایی After a bomb was dropped on the school of Daryabud Rasai, killing many students, Muhammad Jahanara asked students not to crowd in any particular spot and to take shelter in different places. It was impossible that anyone could bear to see before their very eyes your young Ismails without heads and to recognize the martyrs only by the white marks on their boots, by the bullet-holed plaques and the stars under the shades of their caps. بچه‌های از دست رفته رو شناسایی کنه. و حالا چطور؟ And now, how can I bid farewell to a pair of boots? How old were the kids, for God's sake? The Knights of Arvan River remember well the tears streaming down on the faces of Muhammad and the surviving brothers, soldiers, among the reeds in the darkness of the wetlands. This river was the only sympathizer of the soldiers' loneliness. آخه این شط تنها شریک تنهای بچه‌ها بود.
وقتی اعلام کرد گفتیم دیگه همه بچه‌ها ما به اسارت کشیده شدن. اونجا بودش که بچه‌ها یه پاتک قوی میزنن دوباره شهر رو آزاد میکنن، ولی بهترین بچه‌هامون به شهادت رسیدن. تا اعلام شد که دشمن توی شهر خرمشهر، تمام بچه‌های مسئول و مؤمن کشور از تمام نقاط کشور به خرمشهر اومدن و غریبانه و مظلومانه در اون شهر شهید شدن. شبی که خرمشهر گرفتن رو پشت بون مسجد جامع خوابیده بود که خودش تعریف کرد، بعدن و سرخالش تعریف کرد. گفت صبح که بلند شدیم دیدیم هیچی نداریم، ماشینمون هم بردن و عراقی هم محاصره شدیم تو مسجد جامع. و از کوچه بغل مسجد جامع اومدیم و با بلم اومدیم آبادان. فردا صبحش که خواهرها شهید جهان آرا رو میبینن، خیلی شهید جهان آرا با یک اندوه خاصی که در وجودش بود از خواهر آبدین میخواد، بهش میگه که برید شماها برید. حالا جهان آرا وسط، ما همه گرد جهان آرا، برید بگید. و حالا این بغضی که تو گلوی شهید جهان آرا بود، شهر به شهر، ده به ده، تریبون نماز جمعه ها رو فریاد بزنید، بگید چه خیانتی شد، چه بچه‌هایی رو از دست دادیم، برید به امام بگید امام ما رو چجور تنها گذاشتن. خیلی سختمون بود، خیلی سختمون. بعد واقعا اشکامون هم پنهان کرده بودیم و ما در تاریکی شب واقعا صدای گریه بچه‌ها رو میشنیدیم. سکوت بود دیگه. گفتم رسول به نظر دی صدا نمیاد، برو ببین صدای آه و نالن، یه وقت کسی مجروح نشده باشه. وقتی که برگشت دیدم سید داره های گریه میکنه. گفتش که محمد تو تاریکی نشسته. انقدر ما محمد رو دوست داشتیم حاضر نبودیم اشکاشو ببینیم. همون ایوب اسمشو گذاشته بودیم تنها ترین سردار. میخواستم از مالک درباره I wanted to ask Malik about the Iranians' last counterattack, to find out what was on his mind in the last moments before the collapse of the city. I played the voice of Abdullah Noorani for him. He struggled to hide his feelings, but he failed. He couldn't. ولی نشد. نتونست. توی خیابون که میرفتم ماشینی رو دیدم ایستاد. دیدم برادرم جهان آراست. تا اینو دیدم، تا برادر جهان آرا رو دیدم، مثل فرزندی که در حقش ظلمی کرده باشن و بعد از اون ظلم پدرش رو میبینه، یک دفعه بغضم ترکید. گفتم محمد دیدی که بدبخت شدیم، بیچارمون کردن، تمام بچه‌هامون رفتن، کسی دیگه نداریم. بعد که با هم صحبت کردیم کلی از رفقاش حرف زد. When we talked later on, he poured his heart out about his friends. Right here, by this river, many of my comrades were left behind. There was nothing we could do, he said. He showed us where they were martyred, but he didn't like us filming those areas. He said some of them had returned and grabbed the bars of the bridge before it was totally destroyed, in order to get themselves to the other side of the river. اون موقع سینه هاشون سوخته بود و حالا. Back then their hearts were on fire, but now their hearts are burning. The last thing he said was, be thankful for as long as you're alive. There must be a reason that you're still alive and breathing. Life is full of joy and happiness. Appreciate its value. Once more, I remembered that there's a secret here. یه رازی هست این بین. نگاه تو پیداست اینجا کجاست؟ الله الرحمن الرحیم جاء الحق الباطل ان الباطل کان زهوقا. امت مسلمان و شهید پرور خوزستان، خونین شهر آزاد شد، خونین شهر آزاد شد و بار دیگر خرمی خود را باز یافت. Should I go on? اسماعیل به روایت هاجر، روایتی از حضور مادران و همسران رزمندگان از اشغال تا آزادسازی خرمشهر.
امروز که حدود 20 ماه از جنگ میگذره ما وارد خرمشهر شدیم. رفتم سر راه تو خیابون فخر رازی روبروی مسجد جامع خرمشهر. اول پله های مسجد خرمشهر با همه برادرها بوسیدیم. رادیو روشن بود، بعد دیگه اومدیم سر چهارراه امام، میدیدیم بچه ها مردم چجوری شادی میکردن. زمان آزادسازیش هم خب گفتن شهر آزاد شد که اصلا سر از پا نمیشناختیم. گریه میکردن بچه ها شدید. تعداد زیادی از بچه‌ها شهید شده بودن دیگه نبودن و یه طرف دیگه بعد از 1 سال خورده گفتن شهرمون آزاد شد. خیلی خوشحال کننده بود. من بلافاصله برگشتم همراه مادر پور حیدری. گوسفندی رو نذر کرده بود که اگر خرمشهر آزاد بشه، خرمشهر همون اول پول گوسفند رو سر بریدیم و برگشتیم. مسجد شروع بود نگین شهر، یعنی هر کسی هر کجا بود خودش میرسون به مسجد تا بدون تکلیفش چیه یا چه کار میتونه بکنه. من میگم خوشبختانه برای من این توفیق، این سعادت بود که باشم. 19 سالم بود اون موقع. خب سن سالی هم نداشتیم، اصلا از جنگ هیچ چی نمیدونستیم. بعد همینجور هول خوردیم تو جنگ. خودم که الان به این سن رسیدم و فکر میکنم به اون لحظاتی که اون موقع ما گذروندیم، آرزو میکنم دوباره لحظاتی از همون موقع برگرده. واقعا زندگی کردیم به معنای واقعی. همیشه اینو میگم، هر چی زندگی کردیم اون ایام بود، نه غرور بود نه خودخواهی بود. کسی نبود که بخوایم براش مغرور بشیم، چیزی نبود که براش فخر بفروشیم. زندگی لذت بخشی بود. اینه که شما الان میبینین خوشگله، کاشیکاری شده، کاش روز بودیم. ولوله‌ای بود، ولوله از شور، از هیجان، اراده خوبی پوشه این مردم بود. اراده کرده بودن که این شهر باشه. شهر باید ظرف 1-2 روز سقوط میکرد، نکرد چون اراده قوی پشتش بود. باز من این جمله رو میگم، این بچه باید حفظ میشد. یعنی اینا رو که من مرور میکنم تو ذهنم، میگم که برادرها یه مسئولیت داشتن، ولی خواهرها توی جبهه چندین مسئولیت داشتن. هم خودشون موندن و به هر حال دفاع کردن و همین که برادراشون توی جبهه بود، هم همسراشون بودن، هم مادر بودن و توی جبهه بودن. یعنی چندین کار و چندین مسئولیت با هم دیگه و این خیلی کار بزرگی بود. 59 تا حالا چند ساله؟ ما خرمشهر بیشتر زندگیمون مرتب میریم آبادان و میایم. خب مسیرمون هم اکثرا از سمت بیمارستان طالقانیه. هر وقت از پیش بیمارستان طالقانی رد میشم، همون صحنه حمید ارجعی رو میبینم که بهم گفت هادی پری. همون موقع دلم میگیره، چه مثلا داریم میریم آبادان چه برمیگردیم. یعنی ما با اینا زندگی کردیم. نمیدونم چجوریه، بعضیا میگن یادشون رفته. غیر ممکنه آدم یادش بره. به غیر از نگاه ساکت مردم این خاک آب، کی میتونه قصه تبدار شدن خرمشهر رو همونطوری که بوده و اومده؟ Apart from the silent look of the people of this land, who are competent to tell the burning story of Khorramshahr from its beginning until today? How can one depict the disquiet of a mother at her feverish child's bedside unless you don't get a wink of sleep yourself and dab a wet handkerchief on its burning forehead throughout the night? How is that even possible? Maybe it is. It is, just as Sayyid Ali Salehi said. The sky goes to sleep counting its plain stars. The wild plum goes to sleep counting its worthless veins. The sea goes to sleep counting its waves and tides. The mountain goes to sleep counting its dreams about oaks. The city goes to sleep counting the people sleeping in it. The house goes to sleep measuring the fragility of the silence of its pulses. And I, counting all these, but still awake toying with my fingertips. So, when will the dawn break? از شمارش این همه هنوز در بازی سرانگشتان خیش بیدارم. پس کی؟